لاکھ لاکھ حمد اور تعریف اس قادر مطلق کی ذات کے لائق ہے کہ جس نے ساری ارواح اور اجسام بغیر کسی مادہ اور ہیولا کے اپنے ہی حکم اور امر سے پیدا کر کے اپنی قدرت عظیمہ کا نمونہ دکھلایا، اور تمام نفوس قدسیہ انبیاء کو بغیر کسی استاد اور اتالیق کے آپ ہی تعلیم اور تادیب فرما کر اپنے فیوز قدیمہ کا نشان ظاہر فرمایا۔ سبحان اللہ، کیا رحمان اور منان وہ ذات ہے کہ جس نے بغیر کسی استحقاق ہمارے کے سب کام ہم ضعیفوں کا آپ بنایا، ہمارے جسمی قیام کے لیے سورج اور چاند اور بادلوں اور ہواؤں کو کام میں لگایا، اور ہمارے روحانی انتظام کے لیے توریت اور انجیل اور فرقان اور سب آسمانی کتابوں کو عین وقتوں پر پہنچایا۔ الہی تیرا ہزار ہزار شکر کہ تو نے ہم کو اپنی پہچان کا آپ راہ بتایا اور اپنی پاک کتابوں کو نازل کر کے فکر اور عقل کی غلطیوں اور خطاؤں سے بچایا، اور درود اور سلام حضرت سید الرسل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل و اصحاب پر کہ جس سے خدا نے ایک عالم گم گشتہ کو سیدھی راہ پر چلایا، اور وہ مربی اور نفع رساں کہ جو بھولی ہوئی خلقت کو پھر راہ راست پر لایا، وہ محسن اور صاحب احسان کہ جس نے لوگوں کو شرک اور بتوں کی بلا سے چھڑایا، وہ نور اور نور افشان کہ جس نے توحید کی روشنی کو دنیا میں پھیلایا، وہ حکیم اور معالج زمان کہ جس نے بگڑے ہوئے دلوں کا راستی پر قدم جمایا، وہ کریم اور کرامت نشان کہ جس نے مردوں کو زندگی کا پانی پلایا، وہ رحیم اور مہربان کہ جس نے امت کے لیے غم کھایا اور درد اٹھایا، وہ شجاع اور پہلوان جو ہم کو موت کے منہ سے نکال کر لایا، وہ حلیم اور بے نفس انسان کہ جس نے بندگی میں سر جھکایا اور اپنی ہستی کو خاک سے ملایا، وہ کامل مواحد اور بحر عرفان کہ جس کو صرف خدا کا جلال بھایا اور غیر کو اپنی نظر سے گرایا، وہ معجزہ قدرت رحمان کہ جو امی ہو کر سب پر علوم حقانی میں غالب آیا اور ہر یک قوم کو غلطیوں اور خطاؤں کا ملزم ٹھہرایا۔ در دلم جوشد ثنای سرور آنکه در خوبی ندارد همسر، آنکه جانش عاشق یار ازل، آنکه روحش واصل آن دلبر، آنکه مجذوب عنایات حق است همچو طفل پروریده در بر، آنکه در بر و کرم بحر عظیم، آنکه در لطف عطم یقتدر، آنکه در جود و سخا ابر بهار، آنکه در فیض و عطا یک خاور، آن رحیم و رحم حق را آیت، آن کریم و جود حق را مظهر، آن رخ فرخ که یک دیدار او زشت رو را می کند خوش منظر، آنکه در جود و سخا ابر بهار، آنکه در فیض و عطا یک خاور، آن رحیم و رحم حق را آیت، آن کریم و جود حق را مظهر، آن رخ فرخ که یک دیدار او زشت رو را می کند خوش منظر، آن دل روشن که روشن کرده است صد درون تیره را چون اختر، آن مبارک پی که آمده ذات او رحمت زان ذات عالم پرور، احمد آخر زمان کز نور او شد دل مردم ز خور تابانتر، از بنی آدم فزونتر در جمال وز لآلی پاکتر در گوهر، بر لبش جاری ز حکمت چشمه‌ای در دلش پر از معارف کوثر.
بحر حق دامان ز غیرش برفشاند، ثانی او نیست در بحر و بری. آن چراغش داد حق کش تا ابد، نی خطر نی غم ز باد سرسری. پهلوان حضرت رب جلیل، بر میان بسته ز شوکت خنجری. تیر او تیزی به هر میدان نمود، تیغ او هر جا نمود جوهری. کرد ثابت بر جهان عجز بتان، با نمود زور آن یک قادری. تا نماند بی خبر از زور حق، بت ستا و بت پرست و بتگری. عاشق صدق و سداد و راستی، دشمن کذب و فساد و هر شری. خواجه و مر عاجزان را بنده ای، پادشاه و بی کسان را چاکری. آن ترحم ها که خلق از وی بدید، کس ندیده در جهان از مادری. از شراب شوق جان بیخودی، در سرش بر خاک بنهاده سری. روشنی از وی به هر قومی رسید، نور او رخشید بر هر کشوری. آیت رحمت برای هر بصیر، حجت حق بهر هر دیده وری. ناتوانا را به رحمت دستگیر، خسته جانا را به شفقت غمخوری. حسن رویش به ز ماه و آفتاب، خاک کویش به ز مشک و عنبری. آفتاب و مه چه می ماند بدو، در دلش از نور حق صد نیری. یک نظر بهتر ز عمر جاودان، گر افتد کس را بر آن خوش پیکری. من که از حسنش همی دارم خبر، جان فشانم گر دهد دل دیگری. یاد آن صورت مرا از خود برد، هر زمان مستم کند از ساغری. می پریدم سوی کوی او مدام، من اگر می داشتم بال و پری. لاله و ریحان چه کار آید مرا، من سری دارم به آن رو و سری. خوبی او دامن دل می کشد، موکشانم می برد زورآوری. دیده ام کو هست نور دیده ها، در اثر مهرش چو مهر انوری. تافت آن روی کز آن رو سر نتافت، یافت اندر ما که بگزید آن دری. هر که به او زد قدم در بحر دین، کرد در اول قدم گم معبری. امی و در علم و حکمت بی نظیر، زین چه باشد حجت روشن تری. آن شراب معرفت دادش خدا، کز شعاعش خیره شد هر اختری. شد عیان از وی علی الوجه الاتم، جوهر انسان که بود مضمری. ختم شد بر نفس پاکش هر کمال، لاجرم شد ختم هر پیغمبری. آفتاب هر زمین و هر زمان، رهبر هر اسود و هر احمری. مجمع البحرین علم و معرفت، جامع الاسمین ابر و خاوری. چشم من بسیار گردید و ندید، چشمه چون دین او صافی تری. سالکان را نیست غیر از وی امام، رهروان را نیست جز وی رهبری. جای او جایی که طیر قدس را، سوزد از انوار آن بال و پری. آن خداوندش بداد آن شرع و دین، کان نگردد تا ابد متغیری. تافت اول بر دیار تازیان، تازیانش را شود درمانگری. بعد از آن نور دین و شرع پاک، شد محیط عالم چون چنبری. خلق را بخشید از حق کام جان، و رهانیده ز کام اژدری. یک طرف حیران از او شاهان وقت، یک طرف مبهوت هر دانشوری. نه به علمش کس رسید و نه به زور، در شکست کبر هر متکبری.
او چه می دارد به مدح کس نیاز، مدح او خود فخر هر مدحتگری. هست او در روضه قدس و جلال، و از خیال باده هم بالاتری. ای خدا بر وی سلام ما رسان، هم بر اخوانش ز هر پیغمبری. هر رسول آفتاب صدق بود، هر رسول بود مهر انوری. هر رسول بود ظل دین پناه، هر رسول بود باغ مثمری. گر به دنیا نامده این خیل پاک، کار دی مانده سراسر ابتری. هر که شکر باسشان آرد بجا، هست او آلای حق را کافری. آن همی از یک صدف صد گوهرند، متحد در ذات و اصل و گوهری. امتی هرگز نبوده در جهان، کاندر آن آمد به وقت منذری. اول آدم آخرشان احمد است، ای خنک آن کس که بیند آخری. انبیا روشن گوهر هستند لیک، هست احمد زان همی روشنتری. آن همی کان معارف بوده اند، هر یکی از راه مولا مخبری. هر که را علم ز توحید حق است، هست اصل علمش از پیغمبری. آن رسیدش از ره تعلیم حق، گو شود اکنون ز نخوت منکری. هست قومی کج رو ناپاک رای، آن که زین پاکان همین پیچد سری. دیده شان روی حق هرگز ندید، بس سیاه کردند روی دفتری. شور بختی های بختشان ببین، ناز بر چشم و گریزان از خوری. چشم گر بوده غنی از آفتاب، کس نبوده تیز بینش چون شبپری. هر که کور است و براهش صد مغاک، وای بر وی گر ندارد رهبری. قوم دیگر را چنین رای رکیک، در نشسته از جهالت در سری. کان خدا ملک دگر اندر جهان، از دیارشان ندیده خوشتری. هم دگر روی چو روی خوبشان، نامدش مرغوب طبع و خاطری. لاجرم از ابتدایش تا ابد، ماند و خواهد ماند آنجا بستری. ملک دیگر گرچه میرد در زلال، می نگردد زوگه مستفسری. داد مر یک ذره قومی را کتاب، ترک کرده 100,000 محشری. چون بر روز ابتدا تقسیم کرد، در میان خلق از خیر و شری. راستی در حصه او شام افتاد، دیگران را کذب شد آبش خوری. قولشان این است کاندر غیرشان، آمده 100 کاذب و حیلت کری. لیک نآمد نزدشان یک نیز هم، آنکه بوده از خدا دین گستری. آنکه ایشان را نموده راه حق، در گشوده کذب هر کذب آوری. تا شده دادار را حجت تمام، بر سر هر مسلم و متنصری. الغرض نزدیکشان دادار پاک، هست ظالم تر ز هر ظالم تری. کو گذارد عالمی را در ضلال، مبتلا در پنجه هر ماکری. خود همی دارد به یک کام مدام، همچو شیدای کسی میل و سری. این چنین پر حمق رای این کام را، حمق دیگر این که بر وی فاخری. عاقبت این رای زشت و بد خیال، کرد ایشان را عجب کور و کری. چشم پوشیدند از 100 چشمه، سرنگون گشتند بر یک آخوری. سخت ورزیدند کین با انبیا، الاما از کین هر متکبری. آنچه کینشان به پاکان ثابت است، از شیاطین کس ندارد باوری. خر بود اندر حماقت بی نظیر، لیکن ایشان را به هر مو 100 خری. نه سر تحقیق دارند و ثبوت،
نی زنند از صدق پا بر معبری، نی دوایی را شناسند از اثر، نی درختی را شناسند از بری، نی ز کس پرسند از روی نیاز، نی به صرف فکر خود متفکری، نی به دل پروای این تفتیش ها که از همین دین ها کدام این بهتره، بر یکی مایل عدو به 100,000، فارغ از فرق اقل و اکثری، نی به دل خوف خدای کردگار، نی به خاطر بیم روز محشری، تیر جانان دیده ها را دوخته، سوخته در کین بری چون اژدری، دیده و دانسته از حق کاسرند، دل نهاده در جهان قادری، از برای حق تراشیده ز جهل دائما در خانه خود منبری، آن خدای شاه عجب باشد خدا، کو تغافل داشت از هر کشوری، بهر الهام آمدش دایم پسند، یک زبان یک خطه کوتاه‌تری، این چنین رای کجا باشد درست، کی خرد گردد به سویش رهبری، کی گمان بد کند بر نیکوان، آنکه باشد نیک و نیکو محضری، مه را گفتند که چیزی نیست این، هست دشنامی نه زین افزون تری، کورگر گوید کجا هست آفتاب، می شود در کوریش رسواتری، در خور تابه مکن شک و گمان، تا ملامت نگردی در خوری، گر خدا خواهی چرا کج می روی، چون نمی ترسی ز قهر قاهری، چون نمی ترسی ز روز بازپرس، چون نترسی از حضور داوری، افترایشان چه سان گشتت یقین، یا خدایت و نموده دفتری، نورشان یک عالم را در گرفت، تو هنوز ای کور در شور و شری، لاله تابه را اگر گویی کثیف، زین چه خواهد کدر روشن جوهری، تا نه بر پاکان نه بر پاکان بود، خود کنی ثابت که هستی فاجری، بغض با مردان حق نامردی است، آن بشر باشد که باشد بی شری، وان که در کین و کراهت سوخت است، نفس دوره هست صید لاغری، 100 مراتب به ز چشم اهل کین، چشم نابینا و کور و اعوری، بر سر کین و تعصب خاک باد، هم به فرق کین بران خاکستری، جز به پابندی حق بنده دیگر، در نگیرد با خدای اکبری، ما همه پیغمبران را چاکریم، همچو خاک افتاده بر دری، هر رسول کو طریق حق نمود، جان ما قربان بر آن حق پروری، ای خداوندم به خیل انبیا، کش فرستادی به فضل اوفری، معرفت حمده چو بخشیدی دلم، می بده زان سان که دادی ساغری، ای خداوندم به نام مصطفی، که شدی در هر مقام ناصری، دست من گیر از ره لطف و کرم، در مهمم باش یار و یاوری، تکیه بر زور تو دارم گرچه من، همچو خاکم بلکه زان هم کمتری.